بیا که امروز جوس جور کنیم. جوس توت زمینی. تو خوش داری؟ من خود زیاد خوش دارم. اینی دوستکم است، نامش است لولو. لولو تو خوش داری جوس؟ بله. بیا خیلی یک جای کنیم. خب اینجا دارم شیر، اینجا دارم میوه، اینجا دارم گیلاس. اینجا اون دوستکم است که مرا کمک میکنه. اینی مکسرم است. خب اول باید دستای خدا بشویم. دستای تششتی؟ آفرین. خب ناله بگیریم. اینی میوه را پرتیم. این میوه نامش چی است؟ آفرین، نام ازی است توت زمینی. آفرین. کدام رنگ است این میوه؟ این سرخ. این سرخش هم میخوریم، بسیار شیرین است و مزه دار. این را پرتیم در مکسر خود. یکی شد. ناله اینی چیست؟ نامش است کینو. کینو. کدام رنگ است این کینو؟ این است نارنجی. توپک واره گرد است. تو کینو خوش داری؟ مام زیاد خوش دارم. مگر کینو این رقم خوردن نمیشه، باید پوستش کنی و باز بخوری داخل میوشه. تو کینو خوش داری؟ گفت بله. کینوی خدا پرتیم. آفرین. ناله چی پرتیم؟ یک ذره انگور. این چی است نامش؟ انگور. آفرین. کدام رنگ است این انگور؟ این است یاسمنی. اینجا است تو پکای خورد. این را میکنی باز میخوری میوشم. میخوای مزه کنی لولو؟ اینه یکی به خودت. نم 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 نم. یکی به من. نم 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 نم. یکی به خودت. نم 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 نم. مزه داد؟ خوبش است. ایران پرتیم. آفرین. اینالی را پس پایان کنیم مکسر خدا. بازی نیره پچکو چالان میشه مکسر. باز میتونیم. یک چیز مهم یاد ما رفت که شیر پرتیم. به شیر کی جور میشه جوس. پس بالا کو. ایران پرتو. بگو پرتو. پرتو. پرتو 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 پرتو. آفرین. اینال پسی رو پایان کنیم. پچک کنیم. 1 2 3. خلاص شد. بگو خلاص. خلاص. خب ایره از سرش پس بالا کنیم. بالا. ایناله بگیریم مکسر خوبه. جوس پرتیم. یکی بر لولو، یکی بر من و اینی هم گلاس خودت. میام جوس از خودت. نال پیش از اینکه بخوریم باید چی بگوییم لولو؟ بسم الله. آفرین. پیش از اینکه بخوری جوس تو بگو بسم الله. بسم الله. 1 2 3. بسم الله. مزه دار. واه واه. بخور لولو. بسیار مزه دار است و یا از خودت. نوش جان. اینال بیا که بسکیت جور کنیم. ایره بالا کنیم از سرش. بگو بالا. اینال در مکسر خود بیا که یک تخم پرتیم. تخم بازش کنیم. پرتیم تخمه. واه واه. تخمه که ما انداختیم. اینال دیگه چی پرتیم؟ بگیریم پرتیم یک ذره آرد پرتیم. آرد پرتیم. آفرین. بگیریم یک ذره شیر پرتیم. پرتو. پرتو. بگو پرتو. پرتو. آفرین. اینال در کلچه خود بیا که مزه توت زمینی رو پرتیم. یک دانه میوه توت زمینی پرتیم. آفرین. اینال بیا چالانش کنیم ماشین خدا. 1 2 3. آفرین. واه واه. خلاص شد. بالا کنیم. ایناله ایره بیا که برید پختن
کنیم. و تشکر دوستا که امروز آمدین که ما یک جای کمک کردین. تشکر، روزکتان خوش. خداحافظ. سلام دوستا، من هستم مامو. خوش آمدی. تو خوب هستی؟ امروز بیا که درباره حیوانات یاد بگیریم. این خانه حیوانات است. اینجا کل حیوانات زندگی میکنن. بیا سعی کنیم در بینش چی یاد میکنیم. سعی کن. اینجا 3 دانه دروازه است. دروازه اولش بیا باز کنیم و ببینیم که کدام حیوان زندگی میکنه اینجا. تو بگو واز. من دروازه رو واز میکنم. بگو واز. آفرین. کدام حیوان است؟ نامش چیست؟ ای است یک گاو. بگو گاو. نام از این حیوان است گاو. گاو سفید و سیاه است. آفرین. و گاو زیاد سبزه خوش داره که بخوره. این گاو چی رقم صدا میکشه؟ مو مو مو. تام بکو. دانه تا اتکو مو مو. گرد جور کو مو. باز بگو مو. آفرین. چقدر خوبش یاد داری. آفرین. بیا که این گاوه پست داخل بانیم. بگو بان داخل. بان داخل. آفرین. اینال دروازهش پیش کو. بگو پیش کو. پیش کو. پیش کو. آفرین. دروازهش بسته شد. اینال بیا که ببینیم در دوم دروازه کدام حیوان است. بیا که واز کنیم. واز. واز. تو میتونی بگویی واز. تو بگو واز. باز من دروازهش واز میکنم. واز. آفرین. این کدام حیوان است؟ ای است خوک. خوک. آفرین. نام از این حیوان است خوک. کدام رنگ است این حیوان؟ آفرین. این است گلابی. گلابی. این حیوان زیاد خوش داره که در آب ساتری کنه، در گل ساتری کنه، باز خدا تر میکنه، گل پر میکنه، سات خدا در اوج تیر میکنه. این خوک است. این چی رقم صدا میکشه؟ میفهمی؟ آفرین. بسیار خوب. نال تام بکو. آفرین. اینال بیا که پس بانیم این خوکم. اینال در سوم دروازه چی است؟ بگو واز کو و سعی کنیم داخلش چی است. 1 2 3. واز کو. چی است اینجا؟ کدام حیوان است؟ ای است یک اسب. اسب. آفرین. ای اسب است نسواری. نسواری. اسب زیاد وقت در نسواری سیاه و سفید پیدا میشه. اسب چی رقم صدا میکشه؟ آفرین. آفرین. اینال خودت بکو. چقدر خوب. آفرین. اسب بسیار خوش داره که سبزه را بخوره و بسیار تیز میدوه. بسیار مقبول حیوان است. بگو مقبول. آفرین. بیا که اسب پس داخل بانیم. بانیم.
بانیم بانیم. آفرین. نال بگو دروازه را بستکو بستکو بستکو. آفرین. دروازه را ما بسته کردیم. این حال دیگه کدام حیوانه میبینی؟ اینی حیوان نامش چیست؟ آفرین. ای است گوسفند. گوسفند گوسفند. ای است نامش گوسفند. گوسفند چی رقم صدا میکشه؟ با با با. آفرین. این حال تو بکو. با. واه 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 واه. چه خوبش یاد داری. آفرین. ای زیاد سفید هسته و پایکایش سیاه و ای زیاد خوش داره که سبزه را بخوره. و اشتو که از این نامش است گوساله. گوساله. آفرین. بگو گوساله. بیا که گوسفند پسته داخل بانیم. اینجا بانیم. آفرین. بیا که داخلش آواز کنیم و ببینیم که دیگه کدام حیوانا هست اینجا. بگو واز کو واز واز واز. واه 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 واه. چقدر زیاد حیوانات اینجا. اینه سکو. سلام. من هستم اسب. سلام اسبک. سلام. من هستم خوب. سلام. من هستم گاو. سلام. من هستم گوسفند. سلام. با. و یام کل حیوانا را نگاه میکنه، کوشش میکنه که نانشانه بده، آوشانه بده، غم حیوانا را بخوره. سلام. سلام دوستا. من هستم مامو. چطور هستی؟ خوب هستی؟ بسیار خوب. امروز بیا که تمثیل کنیم که ما دکتر هستیم و دوستک خدا جور کنیم. بیا تمثیل کنیم که ما دکتر هستیم. نامه که دوست ما است لولو. لولو. لولو سلام بتی کلکی را بگو سلام. سلام. آفرین. بگو سلام. آفرین لولو. لولو امروز کجای درد میکنه؟ خب چشمکایت سوخت میکنه. خب بیا چشمایت مای نکنیم. کتازینی بیا که سعی کنیم لولو چشمکایشه. از اینجا یک چراغ بسیار ضعیف چالان میشه. بیا سعی کنیم یک جای. بسیار خوب. چشمکایش بسیار سیهی است. چی شد لولو؟ چی گفتی؟ دستت کدام خار رفته؟ الله جان خیر است. من کمکت میکنم و خاره از دستت از کلکت میکشیم. در کدام کلکت است؟ خود اینجا در دست چپت. خب بیا سایل کنیم. اینی را میگیریم. نام ازی است مویچینک. مویچینک. این مویچینک آخرش تیز است و خاره میگیره میکشه. بیا یک جای ایره بکشیم. این مویچینک در سر از او خاربان آستای کده. لولو اوگار نمیشی. من بسیار به آستا میکنم. بیا سایل کنیم. بیا که ایره بکشیم خارشه. 1 2 3 گرفتم. یعنی خارشه کشیدیم. دستک بیتر شد؟ گفت بله تشکر. قابلش نیست لولو. لولو دیگه کجای درد میکنه؟ گلون درد میکنه؟ گلون درد هستی؟
خب اناله لولو دانه تواس کو مسائل کنم که تانسلایت سرخ میزنه یا نه. بگو آفرین. مسائل کنم نه. کل چیز صحیح است. لولو اناله کجای دیگه درد میکنه. باشه یک دفعه دندانایتم سیل کنم. خود دندانایت برس میکنی؟ دندانای خود باید آدم هر روز برس کنه صبح و شب. اناله اینی را استفاده میکنیم. ای ده اینجش آینه داره که دندانای بالا را سیل میکنیم که کلش جور باشه. دانه تواس کو بکو. آفرین. کل دندانایت خوب سفید است. آفرین. خوب برس میکنی. بسیار خوب. آفرین لولو. لولو اجازه است من قلبک تا بشنوم که کل چی صحیح است. تشکر. ایره من میپوشم. باز قلبشم میشنوم. گرب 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 گرب. آفرین. اناله تو تلفظ کو داخل بیرون که من پشتتم سعی کنم که شاید کلش صحیح یا نه. آفرین. داخل و پف کو بیرون. آفرین. فکر کو که تو کیک سالگریت شمکایش پف میکنی. آفرین. آنامتا 1 2 3 بکو. آفرین. بسیار خوب. کل چیز صحیح است. آفرین. بسیار صحتمند هستی. اناله مسائل میکنم گوشایت که گوش درد نباشی. خب اناله اسو سایل کو و ایده گوشک درو میکنم. پاک صفا گوشکا. آفرین. اناله بیا سیل کنیم آینکای زانویت که کلش صحیح است و کار میکنه. که تزینی چکش. این چکش بسیار آرام است و اوگار نمیکنه. تا آینک زانویت میزنم که سیل کنم که آینکای زانویت کار میکنه یا نه. خب پچکایت بلند کو. یکی سیل کنیم. آفرین. خوبش. اردویش کار میکنه. لولو ما باید یک دفعه شکمک تسایل کنم که کل چیز صحیح است یا نه. اناله تو میشه خدا انت پرتی اینجا. آفرین. ناستای کده پرتو خدا پیران تا بالا کو. سعی کنیم پچک کنیم باش تو اینجا گکایشه. کل چیز صحیح کار میکنه. کلش صحیح است. خوب نرم است شکمکت. میتونی پس بالا بشینی. لطفاً سابسکرایب کنین و لایک کنین.